چطوری از این دوتا نقشه و مولتیمترتون و اون تجربه حالا یا هر چیزی که دارین بتونید در نهایت برسیم به این که ای به یه بورد رو پیدا کنید و حالا دیگه بعدش هم تعمیر و اینجور چیزاش. پس هدف توی این ویدیو اینه. خب قدم اول چیه داستان؟ بریم سر اصل مطلب دیگه. شما همیشه دوتا نقشه داریم. یه نقشه داری که بورد ویو بهش میگن، فرمت های مثلا BRD خیلی مشهور هستن که با اوپن بورد ویو یه نرم افزاری هست به اسم اوپن بورد ویو. این نرم افزار میای نقشه تو باز میکنی. یه نقشه دیگه هم داری که بهش میگن شماتیک که میشه شمای اون یعنی مقدارها، اندازه ها، اینی که ورودی ها از چه سمت میاد، خروجی ها باید چطوری باشه، جریاناش چجوریه، ولتاژاش چجوریه. دیتیل بورد ویو رو معمولا شما روی یه فایل PDF در کنارش، معمولا مثلا اوپن بورد ویو این نرم افزار که شما باز میکنی، اگه فایل PDF با همون اسم توی همون فولدر باشه اتوماتیک واسه شماتیک PDF دیتا رو زمانی که اوپن یعنی بورد ویوش و BRD فایلش رو باز میکنی شماتیکش هم بغلش اتوماتیک باز میشه. خب حالا مثلا به طور مثال ما اینجا اومدیم یه دونه بورد ویو باز کردیم. آره یه دونه بورد ویو رو باز کردیم. اینجا یه مولتیمت داریم، یه دونه بورد A1706 داریم، مکبوک پرو 2016 یا 17 2016 17. این دستگاه رو داریم، آب خوردگی داره به طور مثال. و اینجا هم بورد ویوی همین مدل هست. معمولا یه دونه سریال نامبر هم روی بورد دارن علاوه بر مدل نامبری که دارن. بورد های مکبوک ها یه دونه سریال نامبر هم دارن، به این به طور مثال اینجا نوشته شده. اینجا من برای شما زوم میکنم که دقیقا ببینید داستان چیه. میشه 820 خط تیره 20923A. این میشه مدل نامبر این بورد. چون مثلا یه وقت میبینید از سری مکبوک مثلا 13 اینچ 2016 2017 با کانفیگای مختلف، پروسسور، رم یا هارد مختلف، یه وقت میبینید شماره سریال بوردا با هم دیگه فرق میکنن. حالا در یه حالتهای خیلی جزئی بورد ویوهاشون و شماتیکاشون هم فرق میکنن، ولی معمولا 90% مواقع یه شکل. حالا مثلا تو یه سری مدل‌های قدیمی تر اینجوریه که بعضیاشون البته روی ویندوز ها این بیشتر این اتفاق میفته که بعضیا مثلا چیپ گرافیک جدا دارن، بعضیا چیپ گرافیک جدا ندارن با روی CPU. اینا شماتیکاش یه فرق میکنه. حالا مثلا یه سری CD درایو داشتن، یه سری نداشتن، کابلا جاهاشون فرق میکرد. روی پلی استیشن هم دقیقا به همین صورته. پلی استیشن های قدیمی که دیجیتال هستن، یعنی اون فت بزرگا دیجیتال ها، یه سری کانکتورها ندارن و اونایی که CD میخورن یعنی دیسک میخورن، هنوز من میگم CD، اونایی که دیسک میخورن یه سری کانکتورهای اضافه و قطعات اضافه تری روی بوردشون هست که روی حالت دیجیتال فقط جاهاش خالیه. یعنی بوردها معمولا یه جور تولید میشن، حالا در نهایت رمشون، حافظه هاشون اینا متفاوته. اینم شد این نکته که سریال نامبر رو چجوری پیدا کنید که دقیقا همون بورد ویو خودتون رو داشته باشین. و این میشه یکی از اصلی ترین چیزهایی که شما واسه ایبیابی یه دونه بورد نیاز دارین. حالا شماتیک فرقش با بورد ویو چیه؟ ببین بورد ویو رو میتونی اینجوری در نظر بگیری که مثلا گوگل مپه، مثلا نقشه مثلا خیابونا و ایناه که میدونی مثلا بیمارستان اینجا، چه میدونم پلیس استیشن اینجا، خونت اینجا، مغازه اینجا، سوپرمارکت. اینا لوکیشن ها رو میتونی با مثل بورد ویو، مثل گوگل مپ، اینا میتونی لوکیشن ها رو پیدا کنی.
فرقش با شماتیک چیه؟ شماتیک میشه مثلا مثلا نقشه برق شهریه که مثلا سیمکشی ها چه شکلیه، برقا کجاه، برق فشار قوی کجاه، برق مثلا مترو چجوریه سیستمش، چه میدونم. یعنی موقعیت فیزیکی رو تو میتونی چیپ تو موقعیت فیزیکیشو روی بورد ویو ببینی و دیتیل اون چیپ رو، اینکه پایه ها به کجاها متصلن، مسیرها چیه رو میای روی شماتیک میبینی. مثلا به طور مثال شما یه دونه چیپ، مثلا یه دونه آیسی تغذیه داری که آیسی تغذیه یه سری ورودی داره، یه سری برق واره، یه مسیرهایی مثل به عنوان ولتاژ و اینا برق وارد میشه و از این چیپ، از این PMU، PMIC، پاور منیجمنت، یه سری خروجی های ولتاژ داری. مثلا چه میدونم 3 ولت وارد میشه، 5 ولت خارج، 5 ولت وارد میشه، 3 ولت خارج میشه و اینا. که زمانی که مثلا، حالا کوتاه بخوام توضیحم بدم، مثلا زمانی که این چیپ پاورت خرابه، میبینی که 3.3 ولت توی مسیری داره وارد میشه، خروجی که داره مثلا ولتاژ میفرسته به یه جایی، مسیرش رو پیدا میکنی روی شماتیکت زده مثلا 3 ولت یا 1.8 ولت داره از اینجا خارج میشه. بعد زمانی که دستگاهتو به برق وصل میکنی، میای خروجی ولتاژ رو اندازه میگیری، میبینی ولتاژ خروجی رو نداری. یعنی ولتاژ ورودی به پاور منیجمنت تو داری، به پی ام یو تو داری، به پی ام آی سی تو داری، حالا هر چیزی، و خروجی رو نداری که متوجه میشی این چیپ خراب شده، از کار افتاده و ولتاژ وارد میشه ولی ولتاژ خروجی نداری. به طور مثال که این لاین ها و این ولتاژ های متغیر و این پایه ها که معمولا با خازن ها، دیود ها، چیزهایی که دور، قطعاتی که دور هر چیپ هست، اینا میتونی بعضی وقتا پایه ها رو، پوینت های مشخص داری روی بوردت، میتونی از اونجا تست بگیری. به طور مثال اینجا ببین، ما اینجا یه نقطه های زردی داریم، میبینید اینا همین مسیرهایی هستن. به طور مثال اینجا من چون بیشتر دارم امروز روی نقش و اینا توضیح میدم، دیگه تصویر این دوتا دوربینم رو بزرگ نمی کنم، در همین حد فهم کنم کافیه. خب بس یه دونه پنس بیارم. خب ببین مثلا به طور مثال اینجا این پایه رو داری، اینجا این پایه مسیرش اومده اینجا، اومده اینجا. یعنی شما زمانی که یه چیپ روی این هست یا یه دونه هر قطعه‌ای که روی این هست، پایه رو مستقیم نمیتونی اندازه گیری کنی، میای از این نقطه‌ای که واسه تست گذاشتن استفاده میکنی. حالا بستگی به بردش هم داره و همه بردها اینو ندارن، ولی تا حدودی مثلا اینه داستان. یا اینکه مثلا یه سری چیپ ها هستن، ببین مثلا شما خروجیات و مسیرهاتو داری، از اینجا میبینی این مسیرها رو، تهش این لاینه دیگه، اینا تهش یه نقطه هایی هم گذاشته که زمانی که مثلا پایت کنده میشه، سیم کشی تو از اینجا انجام میدی. اینا هم بعضی وقتا تهشون رو میتونی به تراشی اندازه گیری کنی. حالا جدیدن چیزای ایکس ری هم اومده، بعضی وقتا که مثلا یه چیپ زیرش 2 پایه به هم میچسبه، شورت میشه، یه سری دوربینای اومده با اشعه ایکس فکر میکنم کار میکنه که تو میتونی زیر چیپ رو ببینی، یعنی بدونی که این چیپ رو برداری میتونی ببینی زیرش پایه هات به هم دیگه چسبیدن یا نه. این هم هست، ولی خب روش اندازه گیریش اینه. بعد همه جا هم داری اینا رو، یعنی توی هر قطعه‌ای بخوای نگاه کنی، به طور مثال این قطعه رو بخوای نگاه کنی اینجا، یا میتونی از اینجا استفاده کنی واسه اندازه‌گیری، یا مثلا هر کدوم به یه دیود، به یه خازن، به یه ترانزیستوری متصل هستن که بتونی از طریق اینا اندازه‌گیریاتو انجام بدی. اینم یه روش دیگه که بخوای یعنی اینم روششه که بخوای پایت رو ببینی. چون وقتی چیپ میشه، مثلا به طور مثال یه دونه چیپ داری شما، مثلا به طور مثال شما میخوای اندازه ببینی این پایه پی پی VCCS0 سی پیو، این مثلا اینو که نمیتونی زیر سی پیو بیای ببینی داره درست عمل میکنه یا نه، یا ولتاژش و اینا رو اندازه‌گیری کنی. میبینی که این مسیرش روی بورد ویو کدومه، میای مثلا 2 خازنی که بالاشه، از این طریق از این 2 میتونی سالم بودن یا شورت نبودن این پینت هم، این پایت هم متوجه بشی که عملکردش درسته یا نه، یا مشکل مثلا اینه که اینجا شورت شده، یا وقتی که این 2 رو خارج میکنی میبینی مسیر همچنان شورت هست. حالا اینا دیگه میره توی دیتیل.
ولی اینجوریه روش اندازه گیری. پس شد این و نکته دیگه آره این میشه دیگه ارتباط بین پایه ها و اینا. اندازه ها هم که روی هر پایه‌ای که بزنید، به طور مثال اینجا داره به شما میگه 30 10 28. این شماره گذاری ها هم معمولا با اون چیپ هایی که در ارتباطه تا حدودی یکیه. یعنی شما مثلا یه دونه چیپ داری اینجا U2420، معمولا خازنایی که هر قطعه‌ای که بهش ربط داره همون با عدد 24ش داره شروع میشه. مثلا اینم دوباره 30 24 33. میدونی که ربط این میشه دیگه به اینجا، میدونی اینم مثلا 25. میبینی اینجا واسه 26 که میشه مال این یکی، 25 دوباره مثلا میاد اینجا میبینی 25 32 گذاشته واسه این قسمت. ربطشون هم اینجوری از رو شماره هاشون. روی هر پایه هم که کلیک کنی ببین اینجا مثلا تا حدودی اسمشو بهت گفته که اینجا شما متوجه میشی که روی S3 اینجا یه مسیر 1.2 ولت، 1 V2 یعنی 1.2 ولت دیگه. که بخوای روی شماتیکت هم پیداش کنی، اینجا PDF سرچ رو که بزنی روی شماتیک واسط پیداش میکنه که این قطعه اینجا 24 23 اندازش هم واسط داره و میگه به صورت موازی یا هر جوری با کدوم قطعات دیگه در ارتباطه و اینا مثلا دارن بهت میگه که 1.2 ولت SS وارد میشه، مسیر این شکلیه، میاد با این خازن ها در ارتباطه، یعنی میره از این خازن ها رد میشه، این طرفش به گراوند وصل میشه همشون. پایه دوم که میبینید پایه 2 تون گراوند هست. حالا زمانی که شما بورد ویوتون و شماتیکتون رو باز میکنید یه سری نماد توشون میبینید و این نمادها هر کدوم معنیهای خودشو داره. مثلا به طور مثال اینجا نوشته C، بعد اینجا نوشته مثلا U، حالا اینجا هم بتونم بهتون نشون بدم، اینجا نوشته R، اینجا دوباره U داریم، D داریم، L داریم. خب اینا یعنی چی؟ مقاومت ها رو با R نشون میدن. رزیستر جریان الکتریکی رو اینا میاد محدود میکنه. به طور مثال ما یه دونه R پیدا کنیم به اینجا R 7433. ببین مثلا یه طرف این مقاومت به CPUGT سویچ SV3 وصله، اون طرفش به SNUB که اینم هست دوباره به این خازن وصله و اینم که وقتی نوشته 7438 شما میدونی 74 اینجا L 74 داری، دوباره اینجا U 74 داری، میبینی اینا همه 74 هن. دوباره اینجا یه L 74 داری، دوباره اینجا یه R 74 C داری. اینا همه پایه ها مثلا هر کدومشون به یه طرفی میره، ولی اینایی که اطراف CPU هستن معمولا واسه خود CPU هن دیگه. و دوباره اینجا یه دونه آر دیگه داری، میبینی مسیرها اینجوری، اینو میده به این طرفش گراونده، دوباره این همینطور اینو میده به این از اینجا دوباره پایه گراوند داره، پایه 5 ولت داره SSF و این میشه مقاومت. پس کارش اینه که جریان الکتریکی رو میاد محدود میکنه. بعدش کپاسیتور دارین یا خازن دارین یا کندنزاتور آلمانیش. کارش اینه که انرژی الکتریکی رو میاد تو خودش ذخیره میکنه و نوسانهای ولتاژ رو فیلتر میکنه. معمولا یه سرش هم گراوند هست و یه سرش اون مسیریه که به طور مثال VCC GTS 0 CPU از این خازن رد میشه، از این کندنزاتور کپاسیتور رد میشه. نمیدونم انگلیسی بگم اینا رو فارسی بگم، آخه نمادها همه این شماتیکا انگلیسی هن دیگه، به نظرم اینجوریش هم یاد بگیریم خوبه.
خب پس این شد کار خازن. بعد سلف داریم یا کویل داریم یا اینداکتور داریم. میاد انرژی رو توی میدان مغناطیسی ذخیره میکنه و با تغییرات ناگهانی جریان مخالفت میکنه. یعنی که یهو زیاد یهو کم، به زبان ساده میاد میگه نو شما حق نداری اینجا رد شی. به طور مثال این قطعه شکلشون، حالا بذار ببینم سلف، بیا این سلف، حالا بستگی به بردم داره دیگه. البته یکی از کاربردهای خازن فیلتر کردن. آره دیگه گفتم انرژی الکتریکی رو تو خودش نگه می‌داره، نوسانات ولتاژ رو فیلتر میکنه. منظورتون متوجه نشد؟ خب این آقا بفرمایید R22. اینایی که میبینید اینا بالای سی پی یو هن. حالا اینا روش این که چجوری اندازه گیری هم بکنیدم بهتون میگم. اینجا دوباره خازن داریم، 2 تا پایه. حالا ببینید دیگه بستگی داره به اینکه کجای برد هست، ارتباطش با چه چیپایه. با ال نمایشش میدن، با آردی هم فکر میکنم توی بعضی نقشه ها دیدم. آره. بعدش میشه قطعه بعدیمون دیود ها. بریم ببینیم که چی داریم. دیود قطعه بعدی میشه دیود. ببینیم اینجا کنترل F رو میزنیم. خب دیود کارش اینه که میذاره جریان فقط در یک جهت عبور کنه. و به طور مثال اینجا ما یه دیودی داریم که واسه USB وی باسمونه و 20 ولته، D3302 و جاش هم میشه D33. ببینم بغل این چیپمون ایناشش اینجا. F هم که فیوز ها هستن. اینم F1 که اینا F های خیلی فیوز های خیلی مهمی هستن. فیوز هم که دیگه میدونید دیگه. ببین اینجا مثلا 2 تا پایه این میره به یکیش به USB کنترلر ما. اینجا این IC شارژ دستگاه که برق و سویچ میکنه، مثلا 5 ولت، 15 ولت، 20 ولت، فست شارژ، مثلا PD شارژر PD. کار این USB کنترلره که اینا چند ویدیو واسه تعمیرش، مشکلاتش، اینکه به هم متصل هستن و چیزای دیگه ساخته شده. فیوز هم که این همه اینا یه دونه فیوز هم بغلشون دارن که یا 22 ولت 24 ولت چندان وارد شد اولین نابود میشه. خب اینم پس شد دیود. حالا دیود شکل‌های مختلفی هم داره دیگه، حالا ولی این ما میدونیم که این یه پایه، این ورش یه که میشه پایه دومش. این اینجا یه دونه نقطه هم واسط گذاشته. از این ورم میتونی اندازه گیریش کنی، مشخص اینجا. آره از این ورم میتونی اندازه گیری کنی، چون که زیرش یعنی مثل خازن نیست که بتونی پایش رو اندازه بگیری. میتونی از اینجا استفاده کنی، پایه دومش رو اندازه بگیری. این هم شد دیود ها. بعدش یه سری چیزا هم هستن مثلا ترانزیستور که یه تقویت به عنوان تقویت کننده سیگنال ماسفت هستن که ماسفت ها مثلا با کیو نشون میدن. اینجا مثلا به طور مثال این ماسفت ما که 2 تا پایه گراوند داره، پی پی باس G3H اینجا رد میشه. حالا راجع به پی پی باس ها G3H توی مدل های جدید دیگه G3H نیست، AON always on. آره این مهمترین مسیر پی پی باس. و یه مسیر دیگه هم داریم، حالا که تا اینجا هستیم اینم توضیح بدم واسهتون. G3H. آره خب این مسیرهای G3H
یعنی این پی پی باس G3H مهمترین مسیر برق لپتاپ. ببین به کجاها متصله، میبینی این مهمترین اتوبان اصلی برق و روشن شدن دستگاه ها اینه. حالا توی مدل های جدیدتر اسمش شده، لپتاپ های جدیدتر یعنی مکبوک های جدیدتر، حالا چون این برد مکبوکه شده پی پی باس، به جای این نوشتن AON always on. آره و اینم میشه Q یا همون ماسفت که همون ترانزیستور پیشرفته است که واسه سویچ سریع و مدیریت توان استفاده میشه روی بوردها و شکلش هم اینه دیگه. به طور مثال اینو اگه بخوایم روی چیز پیدا کنیم، این ماسفت رو میشه این میشه ماسفت ما. این بعدش هم که آیسی ها هستن که خود همه آیسی ها یه سری هزاران میلیون ها قطعه است از همین قطعات توی مثلا بسته بندی. مثلا چیپ به این گندگی رو که میبینید یا مثلا چیپ وای فای اینا رو که میبینید، اینا رو که آروم آروم بتراشین بتونید برید پایین، همینجوری میبینی هزاران که در اقراقه، ولی همینجوری لایه و قطعه پر قطعه است توی خودشون. مثلا همین واسه اینا رو که بلند میکنن یا میذارن روی برد یا میخوان از روی برد جدا کنن، زمانی که حرارتشون خیلی بالاه نباید بیفته، ضربه شدید نباید بخوره، کج نباید بشن، ترک نباید بخورن، وگرنه دیگه کار نمیکنن. خب اینم یه حالت کلی این که بفهمین علامت ها L و Q و C و اینا چیه. چیز دیگه هم نداریم. IC ها و چیپ ها هم که با U نمایش داده میشن معمولاً. این دیگه بستگی به اون شماتیک و اون بورد ویویی که شما داری باش کار میکنین که از چه کدوم شرکت داره، ولی اکثر موارد از همین نمادها دارن استفاده میکنن. GND هم که اون گراوند دیگه. این پایه هم همه شماره دارن که اینجوری میتونید از روی شماره هاشون و اینکه بالا و پایین بوردتون چه شکلیه، این از این شماره ها میتونید توی شماتیکتون پیدا کنید. به طور مثال این پایه ها رو که ببینید هر پایه مثلا قرار ورودیه یا خروجیه و اینکه مثلا 6 دهم ولت یا هر چیز دیگه ای رو میتونید اینجوری از روی هر پایه دقیقا پیدا کنید. خب بعدش هم اینکه یه سری اسم هایی هم دارن دیگه. حالا مثلا به جز اون پی پی باس G3H، اون Hش مثلا به خاطر هات گذاشتن که همیشه فعاله، که حالا روی مدل‌های جدید کردنش AON always on، اونم بخاطر همیشه فعال بودنشه. این اسمایی که زیر اینا می نویسن حالا توی این یه نقشه کمتره، ولی معمولا اینجا هم یه سری دیتا ها به شما میده که مثلا توی لایه 0 مثلا 3.3 ولت CPU unconnected، مثلا CPU 1.8 ولت SSD مموری 1.8 ولت. معمولا هم چند تا اینا مثلا اینا با هم متصل هستن، اینا مثلا پایه های unconnected هستن، اینا به جای وصل نیستن. یعنی زمانی که شما چیپتو برمی‌داری می‌بینی پدهای روی بوردت کنده شده، اگه می‌بینی مثلا unconnected هست میتونی اصلا خیلی راحت، یا ground هست خیلی راحت بیخیالش بشی و اینا رو لازم نیست سیم کشی کنی. خب اینجا هم هیچی. بذار ببینم ننده ها کجا هستن. خب اینم حافظه دستگاه، چیپ نندمون که اینم ارتباطاتش با بقیه مسیرها رو میتونی پیدا کنی. 9120 پایه هاش داستانشون چیه و خروجیش به کجا و اندازه هاش، اینا رو دیگه میتونید از روی نقشه ببینید. نند 64 گیگابایت 2.8 ولت، این داستان ها روشون نوشته. پس شد اینم از این که مثلا اینجا این پایه اومده به 30 91 24 25 26
33 که بعد یکی از اینا اگه خراب باشه شورت میشه. بعد شما با حواستون باشه که واسه پیدا کردن شورت روی این مسیری که مثلا 2.8 ولت اگر هست نه یا 3 ولت برق تزریق کنی که اون قطعه داغ شه بخوای پیداش کنی. نسبت به هر لاین جداه. لاین دیتا مثلا تزریق ولتاژ نمیتونی انجام بدی، یعنی نه اینکه نتونی، ولی خب اون دیگه داستان خودشو داره پیدا کردنش. حالا ما بیشتر داریم امروز نقشه و این داستان ها رو برطرف میکنیم، اونا رو حالا توی ویدیوهای دیگه توضیح میدم. یه علامت دیگه هم که اینجا جامون جی هست که کانکتورها هستن. مثلا کانکتور باتری، کانکتور چه میدونم کیبورد، کانکتور ترک پد، اینا رو با جی نمایش میدن. خطوط آبی روی بورد ویو چی هستن؟ کدوم خطوط آبی؟ منظورت کدوم خطوطه؟ این خط آبی رو میگی؟ ببین ما اینجا یه خط قرمز داریم که این طرف بورد رو نشون میده. اگه منظورت اینه، این خط که زمانی که میشه آبی یعنی داره میگه اتصال رو پشت برده. اگه منظورت همینه که این قرمز یعنی همین ور برد ارتباط داره با این پایه، وقتی داره آبی نشونش میده یعنی که این قطعه با یه توی این لوکیشن ولی پشت برده. یعنی اینجا که اینجا میبینی نقطه رو، پشت برد که بری میبینی که منظورش میشه این طرف، میشه اینجا. دوباره اینور آبیش یعنی پشت برد، میای پشت برد میشه این طرف. فرقشون اینه. اینم بستگی داره اینکه تنظیمات رنگ و اینا رو چجوری درست کرده باشه، ولی این فقط جلو و پشت برد. خب پس متوجه شدیم که توضیحات اینا چیه. این اسمایی که نوشته زیرشون هر کدومش هم نمیدونید، اسما رو نمیتونید بخونید، خیلی راحت کپی پیستش کن بده به یه هوش مصنوعی چیزی بگو منظور این چیه. مثلا این منظور این نند، این توضیحاتی که واسه این خازنی که به نندمون به چیپ حافظمون ارتباط داره منظورش چیه بهت میگه. اینم شد این داستان. یا مثلا یه لاین مهم دیگه است SMC reset که در حالت مثلا لو فعال میشه که می نویسن SMC underline reset underline L. تا حدودی هم میتونی از این نوشته های زیرشون بفهمی مسیر چیه دیگه. این مثلا میرسی به این قطعه میبینیم شورت شده، میدونی که خب یه داستانی با چیپ حافظ است که بهشون میگن سیگنال نیم به این اسما یا نت. این به طور مثال یه مولتیمتر دیجیتال داریم ما اینجا که میخوایم از طریق این مولتیمتر دیجیتالمون بیایم ببینیم که مثلا فلان مسیر سالمه، سالم نیست. یه سری مسیرها رو ما میایم در حالت متصل به برق تست میکنیم که بخوایم ولتاژ و اینا رو در بیاریم. یه سری مسیرها زمانی که به برق وصل باشه اصلا خطاه، اصلا عدد اصلا کلا چرت و پرت میشه، همه چی نمیتونی اندازه گیری کنی، مثلا مقاومت ها و اینا. مثلا ما میخوایم ببینیم که این خازن 9188 ما که واسه یه نند هست و لوکیشنش سمت سی پی یوه، اینجا میشه سی پی یو شما، این سمت، و اینجا یه دونه نند داری، این نند شما، و در کنار این نند شما مثلا 2 تا خازن کوچیک داری اینجا، اینا خب بیشتر از 2 تا، ولی ما با این 2 تا کار داریم. خب پس شد این 2 تا خازن این وسطی ها میشه اینا، یکیش این پایه است یکیش این پایه است. هم این 2 تا پایه رو اندازه بگیریم و ببینیم که این ولتاژی که میره واسه نند ما این آیا این سالمه یا نه. یا میتونید دستگاهتون رو وصل کنید به برق در حالت روشن، اینو بذارید روی ولتاژ DC، مشکی رو وصل میکنید به گراوند، پایه به طور مثال 1 ما، اینو میذاریم روی پایه 1 و اینجا ولتاژش رو اندازه میگیریم اینجوری. اینو میذاری مشکیتو میذاری پراپ مشکیتو میذاری گراوند، قرمزتو وصل میکنی به این پایه که زده اینجا 1،
اینو در حالت روشن ولتاژش رو میتونی اندازه بگیری، یا اگه میخوای ببینی شورت هست یا نه میای روی این قسمت دیود تست هم عکسش رو روی تامنیل گذاشتم، همین یه دونه خطه با یه دونه مثلث فلش به یک سمت. روی دیود تست که میذاری، حالا مثلا این مولتیمتر من توی این حالت وسطش هم تست بوق، هم اوهم، هم دیود، هم خازن. آره، که بعدا توی این حالت که میذارم با این دکمه میتونم عوضش کنم برم روی حالتهای مختلف. حالا تست بوق میتونی انجام بدی واسه اینکه ببینی سالمه یا نه. به طور مثال من اینجا میام تست بوق میگیرم. حالا این سری وقتی که ولتاژ نیست، پراپ قرمز تو میذاری روی گراوند و با مشکی میبینی که اینجا بوق نمیزنه. وقتی که بوق نمیزنه یعنی همه چیز داره خوب پیش میره. گراوند الان بوق میزنه. اگه این خازن ما شورت شده بود اینجا میذاشتی بوق میزد، اینجا هم میذاشتی بوق میزد. ولی تست بوق یه تست 100% درستی نیست. الان بهتون میگم چرا. مثلا ما میخوایم اینجا یه دونه سلف رو بیایم اندازه گیری کنیم، سلفیه که به سی پی یو میره دیگه. خب من اینجا میذارم قرمز، مشکی رو وصل میکنم، بوق میزنه، بوق میزنه، ولی این الان شورت نیست. چرا؟ چون که بستگی به رنج مولتیمتری که داری توی از یه اندازه‌ای به بعد مولتیمترت بوق میزنه. حالا یه سری مسیرها هستن که اینا مقدارشون خیلی کمه و تو باید ببینی مثلا مولتیمتر توی از چه مقداری شروع میکنه به بوق زدن. وقتی مثلا این مشکل رو داری که شما زیر 50 صدم مولتیمترت بوق میزنه، یه مسیری که 25 صدمه رو میای اندازه میگیری توی تست بوق داری. ولی همینو من الان مولتیمتر رو میذارم روی دیود تست، این میشه دیود تست، همین پایه رو میام دوباره اندازه میگیرم. خب ببین الان به من چند میده. 12 صدم. این دستگاه سی پی یوش خراب نیست که مثلا بگه مشکل داره. این وقتی 12 میبینی 12 صدم. حالا این یکی پایش چیه؟ 13 صدم. این یکی مثلا قطعه چی؟ 12 صدم. این یکی چی؟ 24 صدم. چون مولتیمتر من از 50 به پایین دیگه، آره از 50 صدم به پایین بوق میزنه. واسه همین وقتی که میام این قطعات رو تست بوق میگیرم اینا بوق میزنه. واسه همین بهترین حالت تست اینه که شما میذاری روی دیود تست. توی دیود تست پراپ قرمز تو میذاری گراوند، زمین. میتونی به یه تیکه آلومینیوم این روی مثلا بذاری جای این پیچ ها، اینجاها، اینا جایین که گراوند هستن دیگه. قرمز رو میذاری اونجا، با مشکی اندازه میگیری و اینجوری پیدا میکنی که الان این مسیریه که سالم. خب حالا همون داستان واسه این دوتا خازن کوچیکی هم که اینجا داریم همین اتفاق رو داریم. تست بوق که بوق نزد فهمیدیم، ولی مثلا مقدارش رو میخوایم بفهمیم روی حالت دیود تست میبینی 392. این اینه که واسه اینکه ببینیم مسیر شورت شده یا مسیر شورت نشده، مسیر بازه و این داستان که یه قطعه رو میبینی سالمه یا نه. اگرم بخوای خود قطعه رو تست کنی مقدارش رو، که اولا که رنج مناسبی رو با واسه مولتیمترت بذاری. مثلا اگه میخوای اوهمش رو به دست بیاری، یه سری مولتیمترها اتوماتیک سویچ میکنن روی اون مقدارهای مختلف، مثلا نوشته 10 100 1000. بعد ببینی حدودا اوهم اون قطعه‌ای که داری میگیری اوهمش چقدره که مولتیمترت رو دقیق تنظیم کنی اگه اتوماتیک نیست. و اینکه معمولاً یک طرف یا کل قطعه رو میاری بیرون اندازه گیری میکنی، یا اینکه حداقل از یه پایه جداش میکنی اندازه میگیری که مقدار دقیقی بهت بده. چون که اگر خارج از مدار تست نکنی، مثلا بیای مثلا قطعت روی خود مدار هست تست کنی، یه مقداری کمتر از اون عدد واقعی به خاطر مسیرهای موازی که داری نشون میده. واسه همین
حتما قطعه تو در بیار تست کن، یا حداقل از یه طرف خارجش کن، یه طرف مثلا یه پایه رو جدا کن، بعدن تست بگیر. ببین مثلا من الان میخوام اینو واسهتون تست بگیرم، میذاریم روی اوم. ببین مثلا من کیلو اوم، مگا اوم اتوماتیک سویچ میکنه. بعد میام توی همون حالت دوباره برمیگردم همون خازنی که داشتیم. الان شانس ما انتخابمون هم کوچکترین حالتش. خب میذاریم دوباره اینجا، یه ذره لود میکنه. حالا داره بهت میگه 4.4 کیلو اوم، 4.5. حالا همین اگه باز کنی عددش فرق میکنه. خب بیایم ما روی قطعه بزرگتر کار کنیم. این داره ذره سخت میشه. میریم اینجا مثلا روی خازنای بکلایتمون. این خازنای گنده که توی همه مکبوک ها هم هستن، اینا خازنای بکلایت هستن اینا. خب من برم اون طرف برد. ببین اینجا نوشته خروجی S0 LCD بکلایت. این پای اینا همه موازی هم با هم وصله. بعد یکیشون که خراب میشه مثلا بکلایت مکبوکت میره. این خیلی اتفاق میفته مثلا تو مکبوک ایر ها، اینا یکیشون شورت میشه و بکلایت نداری. خب اینا مثلا بخوایم اندازه بگیریم الان به طور مثال قرمز رو وصل میکنیم گراوند، مشکی ببین عدد همینجوری میره بالا، مگا میره سویچ میکنه 1.6. حالا دیگه همینجوری بالا پایینه دیگه، چون روی مداره میبینی کم میشه زیاد میشه. ولی میای روی دیود تست میذاری اینجا 1.2. این میدونی که این قطعه الان دیگه سالم. خب اینم شد از این. پس اگر قرار نیست ولتاژ رو اندازه بگیری، دستگاه لازم نیست به برق باشه. معمولا زمانی که مثلا یه بردی هم واسط میاد که میخوای ای بی آبیش کنیم، بردیه که خاموشه، روشن نمیشه، برق شارژ نمیکنه، که اصلا دیگه اون میک سنس نمیکنه که تست بخوای ولتاژ ها رو اندازه بگیری. ولتاژ معمولا واسه اینکه نوسان داری، چه میدونم یه قطعه درست کار نمیکنه، بخوای ببینی که کجا افت ولتاژ داری. ولی دستگاه سالم روشنه. ولی توی این حالت که مثلا این دستگاه آب خورده و اصلا روشن نمیشه، شما میای مسیرات رو اینجوری توضیح میدی. بعدش هم همیشه یه قدم به قدمی داری دیگه. یعنی زمانی که مثلا دستگاه وای فایش کار نمیکنه میری روی یه مسیرا کار میکنی، زمانی که روشن نمیشه میری یه جایی رو نگاه میکنی چک میکنی، زمانی که شارژ نمیکنه میری روی یه قسمت دستگاه کار میکنی، باتری رو جدا میکنی، کابل باتری رو جدا میکنی، شارژر رو نباید متصل باشه، میذاری این خازنه و قطعات کامل تخلیه بشن. چون زمانی که شما این دستگاه رو به برق وصل میکنی، برق رو که جدا میکنی، تا چند لحظه بعدم تست بوق یا تست دیود میگیری از همین قطعات سالم، به تو 0 نشون میده، یعنی بوق میزنه. بعد چند لحظه که کاملا خازن‌ها خالی میشن، اون موقع عدد درست رو بهت نشون میده. این هم یه نکته ای که حواست باشه. تست بایاس مستقیم داریم و تست بایاس معکوس داریم که شما پراپ قرمز تو مثلا میخوای اندازه گیری کنی واسه دیود تست، در حالتی که مولتیمت یه جریان ثابت و کوچیک توی همین روش استفاده از دیود که بهت گفتم، مولتیمت میاد یه جریان ثابت و کوچیک رو از اون دیودت رد میکنه و افت ولتاژ رو میاد اندازه گیری میکنه و به تو نشون میده. یعنی چی؟ یعنی که شما یه مثلا پراپ قرمز تو به آنود وصل میکنی، مشکیت هم وصل میکنی به کاتود، بعد مثلا همون دیود سیلیکونی که حالا مثال زدیم میاد به تو مثلا میزنه 0.5 ولت یا 0.8 ولت. بعد زمانی که اینو معکوس میکنی، یعنی قرمز رو به جای آنود وصل میکنی به کاتود و مشکیتو به جای کاتود وصل میکنی به آنود، میاد OL نشون میده، اوپن لاین نشون میده، که توی این حالت میفهمی که مدار بازه. این هم میشه یه تست دیگه. ولی میگم بیشترین حالتش اینه که همین تست دیودی که گراند رو وصل میکنی، پایه مشکیت و پایه ها تو اینجوری میتونی اندازه گیری کنی. گیج نشین زیاد. دارم سعی میکنم دیگه تا اونجایی که میشه خیلی قابل فهم توضیح. خب
پس شد چی؟ بیایم یه دونه یه حالت کلی تا اینجا هر چیزی گفتیم و یه خلاصه برداری کنیم. اینی که اول شما میای قطعت رو شناسایی میکنی، میخوای اول تصمیم بگیری روی پاور دستگاه داری کار میکنی، روی حافظه داری کار میکنی، روی چه میدونم دوربین سلفی داری کار میکنی، بکلایت. بعد اول به هر دستگاهی بالاخره یه مشکلی داره دیگه. اول میای شناسایی میکنی که آقا این قطعه کجاه، با بورد ویو قطعت رو پیدا میکنی. بعد سناریو تو میچینی که خب این ولتاژ ها داره وارد میشه، اینا خروجیه، این قطعه مثلا داره داغ میشه، این قطعه اصلا هیچ جریانی بهش نمیرسه، هیچ ولتاژی نداریم، اصلا ترکیده چیپ، خازن چیپ مثلا از همون اول میبینی نابود شده. اینجوری پیدا میکنی حدودی با همین بورد ویو که کجا باید دنبال چی بگردی. بعد که اینو پیدا کردی، اینکه در بورد ویو کجا کار داری، دنبال اون چیزی که میگری کجای این بوردته، قسمت بعد اینه که شما میای مسیرهای اصلی اون قطعه رو، حالا مثلا به طور مثال سناریوی این که یه مثلا دستگاه روشن نمیشه، مسیر اصلی شورته، بله خیر، بله خب پیداش میکنی که کجا شورته. مسیرهای اصلی مثلا میشه PP Bus G3H یا AON یا PP BAT که میره واسه باتری. مسیرهای اصلی که هر بوردی هم داره دیگه، ولی مکبوک ها معمولا G3H، بعد S0 S2 S3 S4 بعضی S5 دارن. کلی یه درک باید کنی که داری دنبال چی میگردی، بعد کجاه. بعد از اینکه پیداش کردی سیگنال نیما رو نگاه میکنی، متوجه میشی که چه چیزی رو میخوای و کجاها آسیب دیده. بعد از اینکه سیگنال نیم تو پیدا کردی، قطعه خراب تو پیدا کردی یا میخوای ببینی قطعه خراب هست یا نه، میای قطعاتت رو، مقدار و اندازه هاشو میری روی شماتیکت نگاه میکنی. این مثلا میشه PPDC این یعنی ولتاژ ورودی G3H شارژر به طور مثال. از روی این اسما هم میتونی متوجه شی که اینجا مثلا C70C میای اینجا میبینی C70C ما که میشه این قطعه، کدوم پایه یکش با کجاها در ارتباط، پایه دو چطور و کل این مسیر به کجا ارتباط داره. زوم کنم عقب. خب این مثلا میشه کل این داستانی که چه مسیرهای مرتبط میشه با همین DC این G3H که بعد مثلا میبینی این پایش اینجا، خود این پایه های یکی که موازیان اومده به این قسمت متصل شده، اینا خودش پایه 1 2 3 13 اومده اینجا به یه دونه Q70C یا ماسفت. این ماسفت رو مثلا دوبار میزنی روش، میای اینجا میبینی این ماسفت رو اینجا بهت نشون میده 70C. اینجا شما اول دنبال این گشتی، فهمیدی مثلا این خرابه، PDF رو سرچ کردی، انداختت اینجا، بعد 7033 تو که اینجا پیدا کردی، میای میبینی که این پایه یک ما که موازیه خودش اومده اینجا به این ماسفت ربط داره. اینجا هم میبینی که پایه یک این خودش اومده به پایه 3 مستقیم وصله، به پایه 2 وصله، به پایه 13 و 1 2 3 13. اینجا هم میبینی 1 2 3 13. میبینی ارتباط اینجوری به دست میاد که خود اینا مثلا میگه کدوم ورش گراونده، کدوم ورش به جای دیگه وصله. بعد همه اینا وصل میشه به U7000. U7000 چیه؟ IC که چیپی که یه سری ورودی های اصلی داره، همون 3.3 ولت اصلی، GH، SM باس و یه سری خروجی ها هم داره. یعنی این خارج میشه، اینا رو میده به SMC شارژر، SMC AUX، شارژر امون، بیمون، میره به R7090. این همونیه که مثلا میفهمی یه چیپ خرابه یا نه دیگه، که تو مثلا یه ورودی داری، ببین از این پایه ها وارد میشه ولی خروجی نداری.
بعد میفهمی خب خود این چیپ داره بلاک میکنه دیگه. بعدش هم که رسیدی به این چیپ که نهایتا مثلا دستگاه مشکل شارژ که داره، میای این قسمت دیگه، چون این ورودی ولتاژ شارژه که رسیدی مثلا اینجا بوق زد، فهمیدی که وصلی به این ماسفت رو میفهمی سالمه، ادامه میدی مسیر رو، میرسی به یو 7000. یو 7000 میشه چی؟ میشه چیپ شارژت. میرسی به این که خب اینجا پایه 10 متصل به این، پس پایه 10 احتمالاً خرابیش به دلیل اینکه یا خراب شده یا مثلا لحیمش چسبیده به این، شورت شده مسیر. چیپو در میاری، ریبال میکنی، دوباره میذاری، میبینی مسیر باز شد یا نه، یا چیپو در میاری، دونه دونه این پایه ها رو اندازه میگیری، میبینی کدومی که این پایه ها خرابه. بعد که پیداش کردی میزنی روش، دوباره میری مسیر بعدی تو پیدا کنی. این میشه همین روندی که میگم اولش باید درک کنی منطق این مدار و این چجوری کار میکنه که اصلا ببین دنبال چی داری میگردی. این چیپ یو 7000 هم که مثلا رسیدیم بهش پیدا کردیم، میشه پشت برد این قطعه. این قطعه پشت برد میبینی سیاه شده اینجا، این چیپ هست. به دلیل آب خوردگی که داره میبینی خازن‌ها اینجا سیاه شدن اینجا. الان مثلا من اینو بردارم، اصلا برش داریم ببینیم داستانش چی. یه دقیقه ضرر نداره. بعد مثلا یه چیز دیگه هم توی همین مهین بهتون بگم، این چیپ ها همشون نقطه اولیه دارن، یعنی معمولا یه دونه نقطه روشونه، اون نقطه میشه محل پایه 1. یعنی اگه یه دونه نقطه، حالا این چیپ یه ذره کثیفه اینجوری معلوم نیست، من تمیزش کنم. ببین این نقطه میشه اینجا، این نقطهشه، این میشه پایه 1. یعنی الان این نقشه رو که ما داریم اینجوری نگاه میکنیم، این برعکسه، اینجوری بچرخونمش که میشه اینجا، میبینی که پایه 1 هم همین پایینه، این آشش. الان یه ذره فلاکس بزنم و این یه دقیقه بیارم بیرون. این فاصله اگه سوالی هست بنویسید، اگه نه که ادامه. خب این هم شد از این چیپ رو در آوردیم. اینجا یه ذره کثیفه به خاطر اون آب خوردگی که داره، میبینی این واسه این دستگاه یه دلیلش اگه خود چیپ خراب نباشه اینکه شارژ نمیکنه این. بعد اینجا این پایه که مثلا داشتیم راجبش حرف میزدیم که پایه 10 بود واسه شارژ، میشه این پایه که این پایه رو میخوای اندازه بگیری، هم میتونی از اینجا اندازه بگیری در کنارش، اینکه به اینجا متصله به این خازن، یا اینکه خود پایت رو میتونی اندازه بگیری. خود پایت هم دوباره میذاری دیود تست، پراپ قرمز تو وصل میکنی گراوند، پراپ مشکی تو میزنی به این پایه شماره 10. چه مقداری داره نشون میده؟ 563. پس این پایه سالمه. شورت شده مثلا مسیرهای برق اصلی مثل G3H و 3.3 ولت، 5 ولت، 12 ولت، 20 ولت، اینا رو میتونی راحت تزریق ولتاژ کنی و همیشه هم حواست باشه که مستقیما مثلا اون مسیری که داری کار میکنی مستقیم به CPU متصل نباشه، چون اونجوری نمیتونی تزریق ولتاژ زیاد انجام بدی. یعنی اصلا روی نند مثلا حواست باشه. بعد مثلا مکبوک های مشکلی که دارن، مشکل برق که پیدا میکنن، ولتاژ اشتباهی زیاد میفرستن واسه نند، واسه چیپ حافظه رو میسوزونن. یه همچین حالتهایی هم داره. واسه همین حواستون باید به تزریق ولتاژ باشه. اینم از این نکته. همیشه هم سناریو همینجوری که بهتون میگم واسه خودتون بچینید، اینکه مثلا دستگاه روشن نمیشه، میایم میگیم توی مسیر اصلی تغذیه اتصال کوتاه وجود داره یا نداره؟ بله، خب میری تزریق ولتاژ میکنی مثل مسیرهای برق اصلی، قطعه داغ میشه، میفهمی خرابه. خیر، مسیر شورت نیست. سناریوی بعدی اینه که خب خود ورودی خروجی چیپ مثلا پاور منیجمنت تو می بررسی میکنی که ورودی های ولتاژ چقدره و آیا همونقدر خروجیات هم درسته یا نه. اگه
ورودی داری خروجی نداری، خب میفهمی خود چیپت خرابه دیگه. اینم میشه نکته بعدی. و همیشه هم معمولا اکثر دستگاه ها این هم چیپ تغذیه رو دارن. حالا ما بیشتر داریم مثال همین روشن نشدن رو میذاریم دیگه، حالا قطعات دیگر رو بریم روشون کار کنیم. مسیر اصلی، این اتوبان اصلی برق توی تقریبا اکثر دستگاه ها هست با اسمای مختلف. مکبوک ها میشن همون G3H یا AON. یه مسیر VDD داریم روی آیفون ها، فکر میکنم VDD مین بود، آره برق مین اصلی. روی کنسولای بازی ما همین داستان رو داریم. یه مسیر برق اصلی داریم، یه چیپ آیسی تغذیه داریم، ورودی داره، خروجی هایی که میفرسته واسه قطعات. این توی همه معمولا کار میکنه. این هم هست. در حالت کلی هم بهتون بگم اینه که شما یه دانشی دارین، بعد مهارت بیابی دارین، بعدش هم منطق درک دارین و اینکه کلا یه برد الکترونیک چجوری کار میکنه. این ستا رو در حالت در کنار هم دیگه بتونید تقویت کنید، تمرین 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 تمرین، اون وقت واسهتون دیگه فرقی نمیکنه حالا برد یه دونه مکبوک جلوته، برد یه دونه آیفون جلوته، برد پلی استیشن جلوته، برد کامپیوتر تسلا مثلا جلوته. اینش دیگه فقط ولتاژ ها کم و زیاد میشن، نقشه ها همون نقشه ها، دیتا رو از نقشه ها میگیری، مقدارات و اندازات رو پیدا میکنی، مسیرها رو در میاری و دیگه هر بردی بذارن جلوت میتونی تعمیر کنی. چیز زیاد پیچیده ای نیست. خیلی خیلی به این ربط داره که چقدر علاقه داری، چقدر صبر و حوصله‌ت زیاده. و علاقه و صبر و حوصله رو گفتم، پشت کارم هست. حتما لایک، کامنت، سابسکرایب. آموزشی که میخوای حتما بنویسید که بدونم برم سمت چی، که این فصل رو کامل کنم تا یه روزی ببندیمش بریم سر آموزش بعدی. و هدف اینه که همه چیز تا اونجایی که میشه به زبان ساده باشه. یعنی من بخوام تمام این دیتا هایی که اینجا واسه شما هست و بشینم دونه دونه تحلیل و بررسی و توضیح بدم، بعدا شما ویدیو رو میبندی دیگه میگی بابا این چی داره ژاپنی حرف میزنه ولش. ولی زمانی که این علاقه ایجاد بشه بری دنبالش، همه اینا رو خیلی راحت میتونی بفهمی که چی و به چه دردی میخوره. همین، پس همینجا دیگه این ویدیو رو به پایان میرسونیم. دمتون گرم وقت میذارید میبینید. شبتون بخیر. تا هفته دیگه واسه هم حتما بنویسین که بریم کدوم سمتی آموزش ها رو. تا بعد.